دهم کتاب شاه کشتار نکرد. دوستان، در یکی دو قسمت گذشته دیدیم که فضای باز سیاسی که از اواخر سال 55 اوایل سال 56 در ایران به اجرا گذارده شد توسط حکومت محمد رضا شاه پهلوی، دیدیم که چه تبعات، چه آثار باور نکردنی داشت و چجوری مثل زلزله فضای سیاسی زندان‌ها رو، یعنی قلب جایی که در حقیقت زندانیان سیاسی بودند رو دیدیم که چجوری تکون داد، دیدیم چجوری ظرف چند ماه در از اواخر سال 55 و اوایل سال 56، نیمه اول سال 56، چگونه صدها زندانی سیاسی آزاد شدند. عفو بین الملل، امنیستی اینترنشنال و ریز و درشت سازمان‌های مدافع حقوق بشر که سالها تقاضا داشتن بیان ایران از زندان‌های ایران بازدید بکنم، مقصودم زندان‌های سیاسی هستش، با زندانیان سیاسی صحبت بکنن، بهشون اجازه داده نشده بود. شکنجه متوقف شد. زندانیانی که زندانیان سیاسی که مدت محکومیتشون تمام شده بود اما از سال 53 آزاد نشده بودن، نزدیک 1000 نفر می شدن، چجوری اونا همه آزاد شدن. و این یه جنبه های فضای باز سیاسی بود. جنبه دیگرش که شاید اهمیتش خیلی بیشترم میبایستی میبوده باشد برای رژیم، تظاهرات، ناآرامی های خیابانی بود. در قم اتفاق افتاد بعد از اون نامه احمد رشیدی مطلق که به روحانیت و اینها اهانت کرده بود. چند نفر در تظاهرات قم کشته میشن. در 17 دی ماه 56، 40مشون در تبریز گرفته میشه، برگزار میشه که میشه 29 بهمن همون سال 56، و در تبریز هم باز یه تعدادی کشته میشن در نتیجه درگیری ها و اون اعتراضات. 40 تبریز در یزد برگزار میشه، در اصفهان برگزار میشه و این همینجوری سلسله وار داره میاد به جلو. نکته سومی که بسیار مهمه این هستش که فضای باز سیاسی، اون سیاست به امر شخص اعلیحضرت بود. ببینید، این تصمیمات مهم، اینا تصمیماتی نبودند که در ایران در اون نظام شاهنشاهی کسی دیگری بجز خود شخص اعلیحضرت بتونه اون تصمیمات رو اتخاذ بکنه. نکته بعدی این بودش که شاه متوجه ناآرامی ها شده بود اما اواخر سال 56 قرص و محکم میگه که باید این سیاست ادامه پیدا بکنه. ما در ادامه این سیاست جدی هستیم و اینا نکات خیلی مهمی هستش که باید خدمتتون عرض بکنم که به اصطلاح به عنوان جمع‌بندی اون چه کتاب الان گذشته. و بالاخره اینو باید تکرار بکنم، محض خاطر بسیاری از ایرانیان، نگم بسیاری، بگم همه ایرانیان که عاشق تئوری‌های توطئه هستند و به قطع و یقین میگن که سیاست فضای باز سیاسی رو آمریکایی‌ها بهش گفته بودن و قصه هاست. ولی اگر هم آمریکایی‌ها بهش گفته بودند، دوستان، هیچ سندی، هیچ مدرکی تا به امروز که فروردینه
1401 هست، هیچ اسناد و مدارکی نیامده بیرون که وزارت خارجه آمریکا، کاخ سفید، سفارت آمریکا، سازمان CIA یا چه میدونم دستگاه دیگری به محمد رضا شاه پهلوی گفته بوده باشند که محمد رضا شاه پهلوی باید این سیاست فضای باز سیاسی رو به اجرا بگذاریم. ضمن این که تا به اینجا متوجه شدیم که اساساً قبلا هر جور روابطشون بوده، در سال 55، در سال 56، در سال 57، در سال 54 اساساً حداقل در اوائل دهه 50 نوع رابطه شاه با واشنگتن اصلا اینگونه نبودش که چیزی به شاه ابلاغ بشه، مستقیم غیر مستقیم چیزی از شاه خواسته بشه. حالا گذشته هر چی بوده تو دهه 20، دهه 30، دهه 40، در طی اون 37 سال هر چی بوده، دوستان توی دهه 50 اینجوری نبودش که سفارت آمریکا، سفارت انگلستان به خودشون اجازه بدن و بگن که اینجوری باید بکنیم، اونجوری باید بکنیم. خاطرات ویلیام سالیوان، خاطرات سر آنتونی پارسنز و آثار دیگری که هستش، هیچ کدومشون نشون نمیدن که سالیوان یه جای گفته باشه که برای من سخت بود که این پیام رو ابلاغ بکنم به اعلی حضرت، ولی خب وزارت خارجه خواسته بود، کاخ سفید از من خواسته بود. اصلا و ابدا هیچ سند و مدرکی نیست که به شاه دیکته کرده باشن که اعلی حضرت باید شما این تصمیم رو بگیرید. بنابراین امشب داریم میرسیم به یه بخش خیلی سخت، یه بخش خیلی دشوار. بخش‌های قبلی دوستان، خواهر و برادر، بخش‌های قبلی کار ما ساده بود، برای اینکه آثار و تبعات فضای باز سیاسی رو داشتیم می‌دیدیم. دیگه آزادی زندانیان سیاسی با عدد و رقم مشخص بود دیگه، 600 و خورده‌ای با عدد، روزاش، مناسبت‌هاش، حرفایی که شاه زده بود، اینا همش مشخص بود دیگه، چیزی نیستش که نیاز به تجزیه و تحلیل و نمیدونم نظریه پردازی و اینها داشته باشه. مثلا این بخش که امشب میخوایم شروع بکنیم یه مقداری پیچیده میشه. چرا؟ چون نام این بخش هست چرا شاه اقدام به ایجاد فضای باز سیاسی نمود، که تقریبا هم کتاب به نیمه رسیده. دلائل و یا انگیزه های شاه برای اجرای فضای باز سیاسی کدام بودند؟ در حالی که مظنونین سیاسی بدون کوچکترین اغمازی بازداشت می شدند، دستگیر می شدند، حتی کسانی که زن این می رفت دوست این آقاه بوده باشند، دوست این خانمه بوده باشند، فامیلش بوده باشند، اونها هم باز مورد بازجویی قرار می گرفتن در یه همچی وضعیتی، در حالی که کوچکترین زن سیاسی و مشکوک شدن به اشخاص بلعخص دانشجویان باعث دستگیری، تشکیل پرونده و محکومیت آنان می شد. چرا رژیم شاه ظرف چند ماه صدها زندانی سیاسی را آزاد نمود؟ زندانیانی که برای دستگیری برخی از آنها، درست‌ترش که ببینیم بسیاری از آنها، مأمورین ساواک، تیم‌های تعقیب و مراقبت ساواک بعضاً ماه‌ها تلاش کرده بودند که این افراد رو
شناسایی بکنن، دستگیر بکنن، نمیدونم تو خونه های تیمیشون، جاهایی که مخفی بودن و قصه لحاظن. ببینید، به هر حال دو تا مسیر هست که ما اینجا باید انتخاب بکنیم. یه مسیر این هستش که بگیم شاه مجبور شده بود که این سیاست رو اتخاذ بکنه و پیامدها و تبعاتش هم قبول بکنه، و یک مسیر دیگه این هستش که بگیم که نه، شاه مجبور نشده بود، هیچ قدرتی، هیچ کشوری، هیچ نظر داخل کشور، نه خارج کشور، شاه رو مجبور نکرده بودن، بنابراین این انتخاب خود شاه بود. بذارید با اولی کار خودمون رو شروع کنیم. اگر فرض بگیریم که شاه مجبور شده بود آن سیاست را به اجرا بگذارد، آن اجبار از کجا آمده بود؟ البته سوال. اگر اجباری در کار نبود، مسیر دوم، و شاه به اختیار و انتخاب خودش آن تصمیم را گرفته بود، دلایل یا انگیزه هایش برای به اجرا گذاردن آن سیاست چه می توانسته بوده باشد؟ آیا موضع‌گیری های دولت جدید آمریکا در رابطه با حقوق بشر شاه را وادار به انجام آن سیاست کرده بود؟ چون ببینید، ممکنه که ما بگیم نه آقای زیباکلا، واشنگتن شاه رو اجبار نکرده بود، دست شاه رو نگرفته بود سفیر انگلستان، سفیر آمریکا بپیچونه که و بگه که باید سیاست فضای باز، باید زندانیای سیاسی رو آزاد کنی، باید تظاهر کننده ها رو بذاره بیان تو خیابون. نه، آمریکا این کارو نکرده بود. ولی وقتی صحبت از حقوق بشر شده بود، وقتی شاه میدید که حقوق بشر اینقدر برای دولت جدید آمریکا اهمیت داره، ممکنه که به خودش گفته بوده باشه که ما یه اقداماتی بکنیم. این هم یه مسیر دیگر هستش که نه اجباره و نه این که مثلا حالا 100% هم اختیاره، نمیدونم، شاید یه همچی چیزی بوده باشه. به هر حال دوستان، ببینید شاه هم مثل همه انسانهای دیگر تصمیماتی که میگرفت، درسته که به واسطه ذات دیکتاتوری و استبدادی حکومتش تصمیمات رو همه رو خودش میگرفت، با کسی مشورت نمیکرد، نظر کسی را نمیخواست، اما به هر حال او هم میدیدش که چی داره میگذره، او هم میدیدش که در آمریکا چی داره میگذره، مطبوعات آمریکا چی دارن میگن، CBS چی داره میگه، BBC چی داره میگه، CNN چی داره میگه، Newsweek چی داره میگه، Washington Post چی داره میگه، لومون چی داره میگه. بالاخره شما اینا رو میدید و ممکنه که شاه به هر حال گفته باشه حالا یه مقداری ما به اصطلاح فشار رو کمتر بکنیم، ممکنه که این بوده باشه. آیا بنابراین باید این سوال رو بکنیم، بگیم از خودمون، آیا موضع‌گیری های دولت جدید آمریکا در رابطه با حقوق بشر شاه رو تشویق میکنه، ترغیب میکنه، نگیم اجبار؟ شاید. آیا به راستی آمریکایی‌ها اتخاذ آن سیاست را از وی خواسته بودند؟ یا آنکه آمریکایی‌ها به هیچ روی او را تحت فشار قرار نداده بودند، بلکه این خود شاه بود که می‌خواست به منظور تحت تأثیر قرار دادن جیمی کارتر و دولت مردانش آن سیاست‌ها را اجرا نماید؟ آیا ممکن بود که تصور نماییم آمریکایی‌ها او را وادار با آزادی زندانیان سیاسی، ایجاد فضای باز سیاسی و اجازه ابراز مخالفت علیه
رژیمش نساخته بودن، یعنی همین چیزی که من معتقد هستم، اما خودشا نگران از روابط ویژه‌اش با واشنگتن که مبادا یه وقت اون رابطه به هم بخوره، و به منظور حفظ و تداوم آن رابطه این تصمیمات را به اجرا می‌گذارد. آیا شاه با برخی از اطرافیانش مشورت می‌نماید؟ خب پاسخ شما می‌دونیم، خیر. و آنان به وی توصیه می‌نمایند که اعلیحضرت بهتر است به منظور جلوگیری از سرد شدن احتمالی روابط با واشنگتن این تصمیمات را به اجرا بگذارید. علامت سؤال. آیا مشابه چنین توصیه‌هایی از جانب برخی شخصیت‌های آمریکایی نزدیک و مورد اعتماد به شاه می‌شود؟ شاه با جمهوری‌خواه سری سوا داشت. شاه با کیسینجر سری سوا داشت، با ریچارد نیکسون سری سوا داشت، با خیلی جمهوری‌خواهای با نفوذ آمریکا شاه سری سوا داشت. ممکنه اونا بهش توصیه کرده بوده باشن که حالا یه ذره شما دندون و جگر بذار، یه کارایی بکن، به هر حال حفظ ظاهر رو حفظ بکن، یه تغییراتی بده که حالا این جیمی کارتر و این دولت جدید به اصطلاح دارن مستقر میشن، اینها هی دیگه پا تو کفش شما نکنن. ممکنه که این اتفاق افتاده بوده باشه. باز تا اونجایی که اسناد و مدارک هست، خیر چنین توصیه‌ای از جانب آمریکایی‌ها هم نشده بود، چه مستقیم، یعنی چه توسط خود دولت جیمی کارتر و چه توسط شخصیت‌هایی که رجال آمریکایی که با شاه سری سوا داشتن. فرض بعدی، آیا ممکن بود که شاه به واسطه ساکت ساختن و روبودن فرش از زیر پای منتقدینش در غرب و بالاخص در آمریکا آن سیاست ها را اعمال کرده بوده باشد؟ علامت سوال. آیا میخواست مخالفین و منتقدینش در غرب را خل سلاح کند که بهانه‌ای برای حمله و انتقاد از وی نداشته باشند و در عوض موفقیت‌ها و پیشرفت‌های وی بهتر دیده شوند؟ علامت سؤال. آیا ممکن است که اساساً شاه بدون توجه به آمریکایی‌ها آن تصمیمات را خودش رسماً و شخصاً اتخاذ کرده بوده باشد؟ علامت سؤال. آیا ممکن است بیماریش باعث شده بوده باشد که خیلی جدی به فکر آینده ولیعهد و جانشینش افتاده و می‌خواست اوضاع سیاسی را برای وی به زعم خودش مناسب تر کرده و از آن حالت اقتدار مطلق که همه چیز و همه تصمیمات و همه سیاست ها دست خودش بودند فاصله بگیرد تا کار برای ولیعهد جوانش جانشینش از دشواری کمتری برخوردار باشد؟ علامت سؤال. آیا میخواست با باز کردن شیوه حکمرانیش اجازه ورود و مشارکت به افراد معتمد دیگر بدهد؟ علامت سوال. آیا خسته شده بود از اینکه همه تصمیمات بر عهده خودش بود و تصور میکرد که ولیعهد جوان نمیتواند مثل خودش همه تصمیمات را اتخاذ کند، بنابراین بهتر است که حکومت، حکمرانی، سیستم فرمان رواییش یه قدری باز شود که افراد معتمد بیان وارد دستگاه بشن که کار برای ولیعهد آسان‌تر باشه؟ ببینید، پرسش‌های زیادی مطرح می‌شوند که انگیزه یا انگیزه‌های شاه برای دادن آزادی و کاهش چشمگیر ابعاد فشار و سرکوب در سال 56 کدام می‌توانسته بوده باشد؟ اگر کسی در یکی از روزهای سال 56 که شاه همچنان در اوج قدرت و اقتدار به سر می‌برد از وی می‌پرسید که اعلیحضرت چرا این تصمیمات را گرفته اید؟ چرا صدها زندانی سیاسی را آزاد ساخته اید؟ چرا اجازه می دهید که بیان در خیابان‌ها علیهتان تظاهرات بکنند؟ چرا اجازه می دهید از رژیمتان انتقاد شود؟ چرا اجازه می دهید علیه حکومتتان شعار بدهند؟ چرا اینقدر به روی اجرای سیاست فضای باز اصرار می ورزید؟
اگه کسی این سوالات سال 56 از شاه میکرد، شاه چه جوابی میداد؟ چی میگفت شاه؟ ببینید این سوالاتی که من دارم اینه به علاوه یک سوال من اینجا مطرح کردم، شاه چه جوابی میداد؟ اگه این سوالات رو بعد شاه کرده بودیم سال 56، شاه چه جوابی میداد؟ واقعیت آن است که آن سوالات، آن پرسش‌ها هرگز با شاه مطرح نشدند و هرگز کسی حتی یکی از این پرسش‌ها را که ما در اینجا مطرح کرده ایم در سال 56 از اعلیحضرت نپرسیدند. واقعیت دیگر آن است که ما پاسخ هیچ یک از این پرسش‌هایی را که اینجا مطرح کردیم به صورت قطع و یقین نمیدانیم. من نمیدونم پاسخ این یک دو چین سوالی که اینجا براتون مطرح کردم گفتم علامت سوال، نمیدونیم. حتی اون این که آمریکایی ازش نخواسته بودن رو هم من میگم تا به الان که فروردین 1401 از هیچ سندی، هیچ مدرکی نیامده بیرون که نشان دهنده این باشه که آمریکایی‌ها مستقیم یا غیر مستقیم اون تغییرات را از شاه خواسته بودن. البته من میگم من نمیدونم، علاوه بر که این همه دارم راجع به این قضايا کار کردم، دارم کار میکنم، رساله دکترام بود، نمیدونم هزار سال دارم راجع به اینا کار میکنم، اما میدونی که اینا رو خوب میدونه مخالفین و موافقین شاه. اونا اینا را از حفظن، اونا جواب اینا را کامل میدونن. اگه شما از مخالفین شاه بپرسین به شما جواب میدن، میگن برای چه میسی با کلام یه چیزایی همینجوری میگه و فلان اینا. شاه که آدمی نبود که خودش قدرت داشته باشه تصمیم بگیره و اینا، چی میگه زیبا کلام؟ به شاه میگفتن اگر از مخالفینش بپرسی، یعنی اونا جواب این سوالات رو میدونن. اگر از موافقین شاه بپرسی، اونا هم جواب این سوالات رو میدونن. اونا میگن که آدم دموکراتی بوده، آدمی بوده که آزادی میداده، آدمی بوده که متوجه. یادشون میره که شما وقتی زندانیان سیاسی رو آزاد میکنی، اینا تو زندان بودن. اینا رو که مثلا پشت ننداخته بودن، اینا رو که تریاخ خوش نکرده بودن گرفته بودن، اینا سالها تو زندان بودن. بنابراین به جز مخالفین و موافقین شاه که پاسخ این سوالات رو میدونن، نمیدونم. من نمیدونم و فقط حدس و گمان میزنم. بگذاریم، ما در بهترین حالت فقط میتوانیم حدس و گمان زنی بنماییم. به عبارت دیگر، چه مطالب این کتاب شاه کشتار نکرد و چه مطالب دیگران پیرامون دلایل و انگیزه های رفتار اعلیحضرت صرفاً برداشت، جنبندی، ارزیابی و در نهایت نتیجه گیری و تحلیل آن نویسنده است و بس؟ چرا که شاه هیچگاه صراحتاً به هیچ کدام این پرسش‌ها پاسخ نمی‌دهد که دلیل و انگیزش برای دادن آزادی‌های سال 56 کدام بوده. در این حال افزون بر 4 نکته‌ای که پیرامون دلایل و یا انگیزه‌های احتمالی اعلیحضرت در خصوص فضای باز سیاسی در شب‌های قبل خدمتتون عرض کردم، برخی نکات دیگر را می توانیم با
یک مقدار قطعیت و اطمینان بیشتری حدس بزنیم. از جمله این که نه خود شاه، نه هیچ یک از مخالفینش، نه هیچ یک از مسئولین و مقامات امنیتیش، نه هیچ یک از سایر بزرگان رژیم، نه هیچ یک از مقامات و تحلیلگران سیاسی یا امنیتی آمریکایی و یا انگلیسی، نه در سال 56 و نه حتی در سال 57، میدونین چی میخوام بگم دیگه، تو خوابم نمیدیدن و تصور نمیکردن که اگر از بیگیرو به بندها بکاهیم، اگر از فشارهای سیاسی و اختناق که سالهاست ساواک داره در کشور اعمال کرده علیه مخالفین شاه، علیه منتقدین شاه، علیه قانون نویسندگان، علیه روحانیون، علیه دانشجوها، علیه بازاریا، علیه روشنفکرا، علیه هر کسی که میگفت بالای چش شاه ابروه، واقعا فکر نمی کردن که اینقدر مخالفت با اعلیحضرت عمیق و گسترده هستش در جامعه ایران. مثل همون مثالی که کی بود، دیشب بود، پریشب بود زدم، گفتم که اگه یه نفر وایس زیر سد کرج و مثلا سوراخ بکنه اون سد رو یا شیری رو باز بکنه، باورش انقدر فشار زیاده که میزنه اون فرد رو پرت میکنه، میندازه اون وقت و هیچ کس باور نمیکرد که انقدر مخالفت وجود داره و اون آزادی ها، اون فضای باز سیاسی یه همچی، نمیدونم چه لغتی رو به کار ببرم، یه همچی مصیبتی رو برای شاه، حالا بگیم مصیبت برای شاه، یه همچی مصیبتی رو برای رژیم شاه به وجود می آورد. در این حال یه چیز دیگرم می دونیم، دست کم من یه خود قرص‌تر و محکم‌تر میتونم بگم که او اجباری به آن سیاست نداشت. درسته که من به صورت سوالی مطرح کردم، گفتم آیا کسی جایی واشنگتن، لندن وادارش کرده بودن، ولی دوستان، خانم ها، آقایان، مخاطبین عزیز من یقین دارم که هیچ دست گاهی، هیچ قدرتی، چه آمریکایی، چه روسی، چه پروسی، چه چینی، چه انگلیسی، چه اسرائیلی، چه صهیونیستی، شاه رو وادار نکرده بودن که اعلیحضرت الا و باید در پای زندان ایوین رو باز کنی و زندانیان سیاسی رو آزاد بکنی. من معتقدم که شاه هیچ اجباری نداشت. اینو من قرص محکم میگم. ممکنه که فردا اسناد و مدارکی پیدا بشه بگن که مثلا چه میدونم وزارت خارجه در یک سند فوق‌العاده محرمانه که حتی سولیوان هم نمیدونسته به یک شکلی به شاه اون رو رسوندن که اعلیحضرت باید این کارا رو بکنی، ولی تا به الان همچی چیزی پیدا نشده. دو ببینید سیستم آمریکا بالاخره یه سیستم به نسبه بازیه. کودتای 28 مرداد رو آمریکایی‌ها طراحی کردن، انجام هم دادن، ولی همون موقع کودتا معلوم شده بودش که آمریکایی‌ها بعد از اینکه به عراق حمله کردن، تو زندان ابو غریب بسی جرم و جنایت صورت گرفت در زندان ابو غریب، کسانی که به عنوان مسئول القاعده میگرفتن، اسلامگرا میگرفتن. ولی ببینید، چون سیستم بازه مشخص میشه، رفتار آمریکایی‌ها در ابو غریب مشخص شد، باز چون سیستمش بازه، رفتار آمریکایی‌ها در بازداشتگاه گوانتانامو بازه، دیده میشه. بنابراین اگر چنین چیزی می بوده باشد، اگر چنین سیاستی از سوی واشنگتن به شاه ابلاغ می شده بوده باشد،
یقیناً یه جایی در آمریکا یه اثری، یه ربطی از این سیاست می بود. بالاخره واشنگتن پست یه چیزایی میگفت، بالاخره نیویورک تایمز یه چیزایی در مورد این سیاست میگفت، چون چیز مهمی بوده، باعث سرنگونی شاه شده. ولی نیست، هیچی نبوده، هیچی. بسیار خوب. یعنی هرچی که میریم جلوتر این پرسش هایی که مطرح کردیم بیشتر ما رو میرسونه به اینجا که در حقیقت تصمیم هرچی بوده تصمیم خود محمد رضا شاه پهلوی بوده. صرف نظر از پیامدهای سرنوشت ساز اون تصمیمی که عملا به سقوط رژیم شاه منجر شد، تصمیم خود شاه بود. سبک و سیاق رهبری شاه همانطور که پیشتر هم دیدیم به گونه‌ای بود که تصمیمات مهم سیاسی اراده شخص خود وی بود. اینجوری نبودش که هیئت دولت، حالا اون موقع نخست وزیر سال 56 نخست وزیر آقای دکتر جمشید آموزگار بود، اینجوری نبود که جمشید آموزگار هیئت دولت بگن که علاوه بر اینکه نشستیم یه مقدار زیادی فکر کردیم و به این جمع‌بندی رسیدیم که حضرت عالی باید این کارا رو بکنیم. اصلا نظام محمد رضا شاه پهلوی اصلا اینجوری نبود. مثل میمونی که مثلا یه عده از سربازا، یه عده از درجه‌دارا مثلا تو پادگان به ما گفته بشه که اینا جمع شدن و تصمیم گرفتن که جناب تیمسار باید مثلا اینجوری این عمل رو انجام بده. اصلا همچی چیزی نبود. جناب تیمسار تصمیم میگرفتن و ما بقیه هم عمل میکردن. اینجوری نبود که مثلا یه در سطوح پایین‌تر بنشینن تصمیم بگیرن و ابلاغ بکنن و بگن به تیمسار که تیمسار از فردا یا از امروز این تصمیم رو باید بگیری. بنابراین اراده خودش بوده. احتمال اینکه آن تصمیم از واشنگتن یا لندن به وی ابلاغ شده بوده باشد دست کم برای من منتفیه، کاملا منتفیه. در آن مقطع، یعنی سال 55-56، نوع رابطه میان شاه و واشنگتن به گونه ای نبود که آمریکایی‌ها به شاه تصمیمی را ابلاغ نمایند. حالا درسته که ما تو این 43 سال گفتیم نوکر بود، مزدور بود، خودش هیچ اراده‌ای نداشت، ولی اینجوری نیست، اینجوری نیست، اینجوری نبود. و او در سال 57، او در سال 56، او در سال 55 اصلا و ابدا نوع رابطه بینشون اینجوری نبودش که واشنگتن ابلاغ بکنه. تا به امروز فروردین 1401 هم هیچ اسناد و مدارکی منتشر نشده که حکایت از آن نماید که آمریکایی‌ها مستقیم یا غیر مستقیم اجرای سیاست فضای باز سیاسی را از شاه خواسته باشند. نکته بعدی که باز با اطمینان می توانیم بگوییم آن است که اگر شاه کوچکترین تصوری می کرد که آن سیاست منجر به بحران و فروپاشی رژیمش می شد، قطعا و یقینا آن را به اجرا در نمی آورد. با توجه به اینکه هیچ اجباری هم به انجام آن نداشت. ببینید، سوال من معتقدم که تصمیم شاه بوده و این تصمیم باعث سقوط رژیم شاه میشه. حالا یه سوال دیگه این وسط مطرح میشه که اگر شاه در سال 56، اواخر 55، اوائل 56 که داره گر و گر زندانی های سیاسی رو آزاد میکنه، میبینه اصفهان به هم ریخته ولی براش اهمیتی نداره، یعنی خیلی مهم نمیدونه این رو. تبریز 24 ساعت بهمن 56، تبریز 24 ساعت افتاد دست مردم، بهایی نمیده شاه براش، برای شاه مهم نبود. اگر یک نفر آمده بود، یک فالبین، یک طالبین، یک نوستراداموس آمده بود به شاه گفته بود اعلی حضرت من فالتو گرفتم برادر،
نکن این فضای باز سیاسی رو واسه اینکه عاقبت خوشی نداره و زودتر از اون چی که فکر بکنی تو سرنگون میشی. ببینید عقلن و منطقن اگر شاه فکر میکرد که دادن آزادی های سیاسی باعث سرنگونیش میشه نمیکرد این کارو، نمیداد آزادی زندانیان سیاسی رو، یا حداقل مثلا یه تعدادی از زندانیان سیاسی رو آزاد میکرد، یا اصلا اگه همشون هم آزاد میکرد شکنجه هم دیگه نمیکرد. ولی اجازه تظاهرات نمیداد، اجازه نمیداد مردم بیان تو خیابون علیهش راهپیمایی بکنن، تظاهرات بکنن. اینی که دیگه میتونست انجام نده، شکنجه رو لغو میکرد که دیگه امنستی اینترنشنال افتاد این نمره ازش ایراد نگیره، که دیگه اون سازمانی که الان هم هستن این سازمان های حقوق بشری ازش ایراد نگیرن. اینا رو میکرد که اون تصویرش هم خوب بشه، ولی اجازه نمیدادش که بیان تو خیابون راهپیمایی بکنن، تظاهرات بکنن، نمیدونم اینها. اینی که دیگه میتونست اینو دیگه جلوشو میگرد. یعنی حتی اگر بگیم به خاطر خوشایند آمریکایی‌ها اون کار رو کرد، به خاطر خوشایند آمریکایی‌ها که دیگه مجبور نبودش که اجازه بده که حتی تظاهرات هم بیان بکنن. بنابراین چند تا نکته ایده که باید در مورد این فضای باز سیاسی بگیم عرض کردم. یکیش همین این که پای هیچ قدرتی وسط نبوده، دوم این که تصمیم خود شاه بوده، سوم این که الان دارم میگم و خیلی مهمه این هستش که شاه به هیچ وجه فکر نمی کرد که فضای باز سیاسی، این که اجازه بده مثلا بیان یه تظاهراتی بکنن نمیدونم اینها، این منجر به سقوطش بشه. مطلقاً در سال 56 و حتی نیمه اول سال 57 شاه چنین تفسیر و تصوری نداشت که اگر اجازه بده مخالفین بیان اینجوری بشه. چرا؟ چراشو قبلا خدمتتون عرض کردم. ولی اینکه شاه اصلا و ابدا تصور نمی کرد که اینقدر جامعه مردم باش مخالف باشن. نکته بعدی که باز با اطمینان میتوانیم بگوییم آن است که اگر شاه کوچکترین تصوری میکرد که آن سیاست منجر به بحران و فروپاشی رژیمش بشود، قطعا و یقینا آن را به اجرا در نمی‌آورد، با توجه به اینکه هیچ اجباری هم نداشت. البته بعد از آن که انقلاب اتفاق افتاد، طبق معمول تئوری پردازی ها، نظریه پردازی ها، تجزیه و تحلیل های زیادی صورت گرفت که چرا انقلاب اتفاق افتاده. نظریه پردازی ها و تجزیه و تحلیل های زیادی پیرامون بحران هایی که رژیم شاه با آن روبرو شده بود و لاجرم آن بحران ها باعث انقلاب شدن به رشته تحلیل در آمده هم. حالا چه غربی ها این گفتن این بحران ها به واسطه این بحران ها بود که انقلاب ایران اتفاق افتاد، و چه در داخل اساتید و نظریه پردازان خود ایرانی گفتن که رژیم شاه با این بحران ها روبرو شده بود و در نتیجه این بحران ها رژیم شاه سقوط کرد. نظریه پردازی ها و تحلیل های زیادی پیرامون بحران‌هایی که رژیم شاه با آنها روبرو شده بود و لاجرم آن بحران‌ها باعث انقلاب شدن به رشته تحریف در آمدند. نویسندگان بسیاری در صدد برآمده‌اند تا به زعم خودشان ریشه‌های عمیق‌تر جامعه شناختی، اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، اجتماعی و بین‌المللی انقلاب ایران را نشان دهند. همه آن نظریه پردازی ها، همه آن تجزیه و تحلیل ها
و همه آن تبیین های جامعه شناسانه و آکادمیک رو تخم چشمای من و بالای سر من و من احترام میذارم بهشون، اما یک دونشون رو قبول ندارم. چرا؟ چون واقعیت اینه که اگر شاه سیاست آزاد سازی یا همان فضای باز سیاسی را به اجرا در نیاورده بود، آبام از آب تکون نمیخورد و همچنان مقتدرانه به حاکمیتش ادامه میداد. یادتون باشه که این نظریه پردازی ها همه بعد از انقلاب هستن که میگن بحران هویت به وجود آمد، بحران فلان به وجود آمد، توسعه ناپایدار بود، توسعه نامتوازن بود، نمیدونم نظریه مدرنایزیشن هست، نظریه آقای عباس میلانی هست، این نظریه هست، اون نظریه هست. متوجه این نظریه ها همشون کی به وجود آمده؟ وقتی که رژیم شاه سقوط کرده. اما واقعیت این هستش که سوال، اگر شاه سیاست فضای باز سیاسی را به اجرا در نیاورده بود، اجازه نمیداد زندانیان سیاسی آزاد بشن، اجازه نمیداد مخالفینش بیان تو خیابونها علیهش تظاهرات بکنن، آیا انقلاب اتفاق میافتاد؟ اگر شاه بر همون، بذارید اینجوری سوال بکنم، اگر شاه سال 56 هم بر همون سبک و سیاقی که سال 55، سال 54، سال 53 حکومت کرده بود، به همون سبک و سیاق سال 56 ادامه داده بود، سال 57 ادامه داده بود، بازم انقلاب اتفاق می افتاد، بازم رژیم شاه سقوط می کرد. اصلا و ابدا. بعدها چه می شد نمی دونم، فقط حضرت باری تعالی می دونی که بعدها چه می شد. اما اگر شاه بر همون سبک و سیاقی که تا قبل از 56 ادامه داده بود، ادامه میداد، من معتقدم آبم از آب تکون نمیخورد. چه برسه به این که انقلاب میشد و رژیم شاه سقوط میکرد و اینها. اما واقعیت آن است که اگر شاه سیاست آزادسازی یا همون فضای باز سیاسی را به اجرا در نیاورده بود، آبم از آب تکان نمیخورد و همچنان مقتدرانه به حاکمیتش ادامه میداد. صد البته که آن ساختار سیاسی بسته استبدادی، آن روش دیکتاتوری، آن خفقان، آن ارعاب پلیسی که ساواک ایجاد کرده بود، آن شیوه برخورد با مخالفین، با اخشار و لایه‌های تحصیل کرده تر جامعه، با نویسندگان، با روشنفکران، با دانشگاهیان که در جامعه ایران به وجود آمده بود، نمیتونست تا ابد و در ادامه پیدا بکنه. دوستان شما کدام نظام استبدادی و دیکتاتوری رو سراغ دارید در جوامع دیگر که این همچنان ادامه پیدا کرده بوده باشه؟ نمیشه. یه جایی در حقیقت دیگه به بن‌بست میرسه. چجوری ممکن بود که اون ساختار سیاسی که همه تصمیمات ریز و درشت مملکت را یک نفر به اسم اعلیحضرت میبایستی اتخاذ مینمود، چجوری آخه میشد که اون نظام تا آخر دنیا ادامه پیدا کنه؟ چجوری میشد که حکومتی که نظامی که یه نفر که نه اختیاراتش محدود به قانون بود، نه ملزم به پاسخگویی بود، آخه چجوری میشد که یه همچین نظامی، یه همچین فردی تا آخر دنیا حکومت بکنه؟ قطعاً نظام شاهنشاهی اون شکلی که شاه تو اون 25 سال بعد از کودتای 28 مرداد حکومت میکرد، نمیتونست برای، ممکن بود تا وقت خودش زنده بود، تا وقت خودش بر سر کار بود، ممکن بود ادامه پیدا بکنه، ولی یقینا وقتی خودش فوت میشد و ولیعهدش میامد بر سر کار، ولیعهد جوانش میامد
همین ولیعتی که الان هستش خودش رو رهبر اپوزیسیون میدونه. حالا اگر او مثلا در سن 18 سالگی 19 سالگی 20 سالگی شده بود پادشاه، نمیدونم، خب یه تغییر تحولاتی به وجود میامد. همه حرفم این هستش که اون نظام نمیتونست تا آخر دنیا همونجوری ادامه پیدا بکنه، نمیشد. ولی یه حرف دیگه هم این هستش که سال 56 اون نظام با هیچ بحرانی مواجه نشده بود، سال 55 اون نظام با هیچ بحرانی مواجه نشده بود، سال 57 اون نظام با هیچ بحرانی مواجه نشده بود. بحرانی که به وجود آمد در نتیجه فضای باز سیاسی بود، کاهش فشار علیه مخالفین بود، دادن آزادی بود که دمار از روزگار رژیم شاه در آورد. ضمن اینکه جوامع دیگرم نظام‌هایی مثل نظام محمد رضا شاه پهلوی سرانجام از بین رفتن، اما رژیم شاه علی رغم همه تئوری پردازی هایی که بعد از انقلاب پیرامون چرایی انقلاب ایران صورت گرفته و یقینا باز هم صورت خواهد گرفت، دست کم در سالهای 56 و 57 با هیچ بحران و معضل حادی اهم از اقتصادی، سیاسی، اجتماعی یا بین المللی مواجه نبود. بله در بلند مدت مشکل پیدا می کرد اون نظام، اما در سال 56-57 مشکلی پیدا نکرده بود. واقعیت دیگری که باز با اطمینان بیشتری می توانیم بگوییم آن است که فضای باز سیاسی همچون ترکی بود که بر دیواره یک سد وارد شود. حالا هم می تونیم بگیم ترک، هم می تونیم بگیم صادق زیبا کلام نادان رفته اون زیر وایساده و شیر زیر سد رو وا کرده، یا با دیل زده مثلا سد رو سوراخ کرده، ترکونده. ترک زیر فشار آبی که پشت سد جمع شده بود به سرعت تبدیل به یک شکاف شده و انقدرها طول نکشید که سد را از جا کند. آب پشت سد مخالفت ها و نارضایتی های سیاسی اجتماعی جمع شده از رژیم شاه بود که ظرف آن 25 سال یعنی از سال 32 بعد از کودتا به این سو منظمن بر تراکم آن افزوده شده بود. حالا دیگه من هی نمیخوام برگردم برم به عقب، ولی ببینید از سال 32 به این سو هر وقتی یه فرصتی به وجود می آمد، هر وقت که یه جوری می شده که میتونستن ملت مخالفت خودشون رو نشون بدن، می آمدن نشون می دادن. وقتی تختی خودکشی کرد یا کشتنش نشون دادن. وقتی دکتر مصدق فوت شد سال 1345، اون جمعیتی که اومد برای رفت احمد آباد، اون نشون میدادش که نارضایتی از شاه وجود داره. به اشکال مختلف هر وقت که یه فرصتی به وجود میواد این مخالفت نشون داده میشد. بسیار خوب، آنچه که میخواستم بگویم این هستش که دو بخش باید بکنیم، یکی آثار و تبعات فضای باز سیاسیه، یکی چرا به وجود آمدنش است. که به وجود آمدنش گفتم که میتونیم نظریه پردازی بکنیم، اما در حقیقت میشد هم که به وجود نیاید چون عزم و اراده خود اعلیحضرت بود. بسیار خوب، ایام به کام باد، همتون به خداوند ممنون می سپارم تا
فردا شب انشاءالله.